برگردیم به بحث پول. پول از همون زمان ایجاد شد، از زمانی که زور به وجود اومد، عشق پایمال شد، اعتماد میان انسان‌ها از بین رفت و پول پا به عرصه وجود نهاد و رفته رفته گسترش پیدا کرد و با گسترش خودش کینه و نفرت و دشمنی رو بین ما انسان‌ها پدید آورد. در ویدیوی قبلی عرض کردم که همه انسان‌ها رو تبدیل به فروشنده و خریدار کرد در هر زمان و رابطه بین فروشنده و خریدار رابطه کینه و نفرت و دشمنیه. چرا؟ چون فروشنده و خریدار ذاتاً و طبیعتاً با هم تضاد منافع دارند. فروشنده میخواهد میل دارد به بالاترین قیمت و خریدار میل دارد کالا را به پایین ترین حد قیمت خودش بخرد و این تضاد منافع کینه و نفرت در بین انسان‌ها ایجاد میکنه. و این کینه و نفرت و دشمنی انقریبه که جامعه انسانی رو بر روی این سیاره به نابودی و به انقراض بکشونه. من از اونجایی که دوستان بسیار توصیه کردن که ویدیوهای کوتاه‌تری بسازن برای اینکه مخصوصا تو ایران مشکل دانلود این ویدیوها وجود داره، اگر بلند باشه فقط کوتاه عرض میکنم، اینها رو سعی میکنم کوتاه و خلاصه انجام بدم این بحث ها رو. یکی از سوالاتی که دوستان کرده بودند این بود که اگر پول نباشه قضیه عرضه و تقاضا چی میشه؟ وقتی کالایی عرضه کمتری داره و تقاضا برای اون زیاده چگونه باید توزیع بشه؟ چه اتفاقی میفته؟ دوستان عزیز، پاسخ بسیار روشنه. امروز چه اتفاقی افتاده؟ آیا ما با پول تونسته ایم مشکل عرضه و تقاضا مشکل تقاضای کم و عرضه زیاد رو حل کنیم؟ نتونسته ایم. مشکل رو حل نکردیم، مشکل اضافه هم کردیم. امروز آمده ایم اون کالایی که عرضه کمتری داره و تقاضا زیاده دادیم فقط به اون کسایی که پول زیاد دارن. این حل مشکله؟ آیا ما مشکل انسان‌ها رو حل کردیم؟ مشکل تقاضا رو حل کردیم؟ نکردیم. دقیقاً یه مثال عرض می‌کنم، مثل اینه که 4-5 تا بچه دارن با هم بازی میکنن، یک اسباب بازی منحصر به فرد وجود داره بین اونها و اونها بر سر اون تصاحب بازی با اون اسباب بازی با هم کشمکش دارن. ما بریم اون اسباب بازی رو بگیریم بدیم دست یکی و بقیه رو محروم کنیم و بگیم آقا مشکل حل شد، ما مشکل رو حل کردیم. مشکل با این پول حل نشده، برای که 100 تا مشکل دیگه به قضیه اضافه کردیم. روح و روان اون 4-5 تا بچه دیگر رو نابود کردیم، تخریب کردیم. اون انسان هایی که تقاضا دارن ولی پول ندارن کالا رو ابتیا کنن، روح و روانشون تخریب میشه، نابود میشه. ذره ذره و به صورت مزمن روح و روان انسان ها تخریب میشه. نه، در جامعه که پول نباشه عشق هست به جای اون. جامعه که پول نباشه عشق هست و عشق تمام مشکلات انسانها رو حل خواهد کرد. ببینید دانشمندان و متفکران و نظریه پردازان قرن 18 و 19 شعاری داشتن مبنی بر اینکه عقل ما را نجات خواهد داشت. دوران روشنگری و دوران خردگرایی رشنالیسم معتقد بود که عقل انسانها را نجات خواهد داد، ولی دیدیم و دیدند که عقل نه تنها انسانها را نجات نداد بلکه 2 جنگ جهانی بزرگ و خانمانسوز رو روی دست انسان عاقل گذاشت با 10 میلیون کشته و 100 میلیون زخمی آواره و ویرانی‌های بسیار. عقل ما را نجات نداد.
با اینکه عقل بسیار چیز خوبیه، ولی عقل تابع احساسات زودگذر انسان هاست. در مورد عقل هم صحبت خواهیم کرد. ولی دوستان عزیز، من به جرأت ادعا می کنم و میدانم که خیلی ها در سراسر جهان هستند که این ادعا را دارند که عشق ما انسانها را روی این سیاره نجات خواهد داد. عشق و محبت و مهربانی ما انسانها رو نجات خواهد داد از شر تمام اون مشکلات و معضلاتی که امروزه گریبانگیر ما هست. عشق ما را از شر نفرت، از شر کینه، از شر دشمنی با هم دیگر نجات خواهد داد و از شر نابرابری ما را نجات خواهد داد. از شر این که وقتی اون انسان نازنین که پول نداره، تقاضایی داره برای کالایی و نمیتونه امروز بخره و روح و روان خودش و خانوادهش و فرزندش و بچه‌هاش نابود میشن، نجات خواهد داد. چرا؟ برای اینکه اولا کم بودن عرضه و زیاد بودن تقاضا امروزه، نمیگم همش، ولی بسیاری از اونها مصنوعی و ساخته و پرداخته نظام سرمایه‌داری و کاپیتالیسمه. شما میدونید بسیاری از کالاها رو تولید کننده ها میتوانند زیاد تولید کنند، فقط و فقط به خاطر اینکه قیمت رو پایین نیارن، تولیدشون در حد معینی نگه میدارن. حتی بسیاری مواقع تولید رو کم میکنن تا قیمت رو بالا ببرن. همین ما شنیدیم بسیاری از دولت‌های توسعه یافته گندم‌هاشون رو تو دریا میریزند، گندم‌های اضافه مازاد تولیدشون رو تو دریا میریزند که قیمت رو پایین نیارند، قیمت پایین نیاد. فاجعه بسیار عمیقه در جامعه انسانی ما. بسیاری از کم بودن عرضه‌ها به این صورته. اگر پول نباشه و زور نباشه در جامعه انسانی، زور قدرت نباشه در جامعه انسانی، انسان‌ها از هر چیزی که هر کسی احتیاج داشته باشه تولید خواهند، به وفور هم تولید خواهند. این یک. دوم اینکه شاید درست می‌فرمایید، شاید بعضی کالا به خاطر کمبود بعضی مواد اولیه یا به هر دلیل دیگری عرضه کمتری داشته باشه. در آن صورت هم انسان‌ها با عشق و محبت و مهربانی اون کالاها را به همدیگه تعارف خواهند کرد، به همدیگه عرضه خواهند کرد، به آنهایی که نیاز بیشتری دارند عرضه خواهند کرد. انسان‌ها وقتی عشق و محبت حاکم باشه و بین انسان‌ها ساری و جاری باشه، آن کسی که نیاز بیشتری به اون کالای کمیاب داره اون بهره‌مندتر خواهد شد و دیگرانی که بهره‌مند نشده اند روح و روانشون آزرده نخواهد شد. چرا؟ برای اینکه بخشش لذت بخشه، برای اینکه عشق و مهربانی لذت بخشه، برای اینکه اونها پاداش لذت رو خواهند گرفت. اون کسی که کالایی رو نیاز داره و استفاده نمیکنه و به دیگری میبخشه، درست کالا رو به دیگری بخشیده ولی لذتش رو برده. بخشیدن و کمک به هم نوع و یاری هم نوع لذت بخش. ای دوستان عزیز من، دوستان عزیزتر از جان من، همه شما کمک کردید در زندگیتون به کسانی و انسانهایی و لذت بردید و میدونید من چی میگم. کمک بسیار لذت بخشه. انسان‌ها یاری رساندن به انسان محتاج و انسان نیازمند بسیار لذت بخشه. ما میترسیم از یاری کردن، ما از کمک کردن به هم نوع میترسیم، ما از بخشیدن به هم نوع میترسیم. چرا؟ چون عشق رو فراموش کردیم، دوستی رو فراموش کردیم، محبت رو بلد نیستیم، فکر میکنیم چیزی از دست میدیم. نه،
اون چیزی که از دست میدیم بسیار ارزشش پایین تر از اون چیز، اون لذتی که به دست میاریم، اون آرامش روحی که به دست میاریم. پاداش انسان هایی که میبخشن، پاداش انسان هایی که میدن لذت، و اون لذت به سلامت روح و روان ما ختم میشه، به احساس خوشبختی ما ختم میشه. من در مورد احساس خوشبختی در ویدیوی قبلی صحبت کردم، میخوام به اینجا برسونم بحث رو که وقتی عرض میکنم پول خوشبختی نمیاره، دقیقاً به خاطر اینکه پول بر اساس بی‌اعتمادی و قربانی شدن عشق به وجود اومده و نفرت و کینه و دشمنی میاره. و وقتی پول نباشه و ما از دارایی خود به دیگری ببخشیم، زمانی که اون دارایی کمه، عرضه کمه، لذت میبریم، به آرامش میرسیم و اون لذت و آرامش همون احساس خوشبختیه که همه ما انسان‌ها در سراسر این سیاره داریم دنبالش میگردیم و بسیاری از ماها پیدا نمی کنیم و ما رو آدرس اشتباهی به پول میدن و پول ما رو هر روز بیشتر از احساس خوشبختی و آرامش ما دور میکنه.